سلام بچه‌ها، من مازیارم. اینجا کانال ماستریمه. امروز اومدیم دوباره یه آنباکس دیگه داشته باشیم از یه محصول گیم. دوباره یه هدست میشه گفت خوب و میان رده آوردم براتون از کمپانی ریزر کراکن ایکس نسخه کنسول ها که خب اگه اشتباه نکنم این نسخه برای پلی استیشن 4 هست. میخوایم یه آنباکس کلی بکنیم ازش، ببینیم تو دلش چه محتویاتی داره و اینکه یه تست ازش بگیریم، همین که ببینیم کیفیت صداش چجوریه و هم ببینیم میکروفونش کیفیتش چجوریه. اگه دوست دارین بیشتر راجع به این هدست بدونین حتما با من همراه باشین در ادامه این ویدیو و اگه تا الان هنوز تو کانال من سابسکرایب نکردین همین الان یه سابسکرایب کوچیک کنید، خیلی بهم امید میده بچه‌ها. و اگه از این ویدیو خوشتون اومد اون لایک خوشگله رو برای من بزنید حتما. پس اگه میخوایم بیشتر جاش بدونین بریم که داشته باشیم. خب بچه‌ها، همونطور که بهتون گفتم امروز اومدیم یه محصول دیگر رو آنباکس کنیم از کمپانی ریزر، یه هدست میدرنج. حالا دلیل اینکه چرا داریم این کار میکنیم، خیلی‌ها گفتن آقا این آنباکس هایی که میکنین خیلی قیمتای مرغوب به صفحه‌ای نداره، یه چیزایی رو توضیح بده که بتونیم همه بگیریم، مخصوصا کنسول پلیرها. خب من بیشتر برای تجهیزات پی سی رو حالا آنباکس میکردم، ولی امروز اومدیم یه آنباکس دیگه داشته باشیم از یه محصول گیمینگ دیگه. خب بچه من همونطور که بهتون گفته بودم کنسول پلیر بودم، یه مدت با پلی استیشن من بازی میکردم و اینکه توی پلی استیشن خب هدستی که داره، هدست گولد هست. من حالا دو مدل هدست داره، هدست گولد، هدست پلاتینیوم و من جفتش هم امتحان کردم بچه‌ها. نمیشه گفت هدست های بدی هستن، ولی خب به نسبت قیمتی که دارن اون کیفیت اون کارایی رو ندارن. یعنی خب حالا به هدست پلاتینیوم که جدا، حالا چون صدای هفته کاناله میده، ولی خب هدست گولد که یه پای قیمت 1 و خورده 2 تومانی داره خیلی بچه ها نمیشه گفت امکانات زیادی داره. خب یه دکمه میوت، یه دکمه ولومه و یه دکمه آن آف کردن چته، ولی خب با همون قیمت شاید یه مبلغی پایین‌تر از اون قیمت شما میتونید هدست کراکن ایکس کنسول رو تهیه بکنید. حالا کسایی که پلی استیشن دارن این نسخه، کسایی که ایکس باکس دارن نسخه سبز رنگ همین هدست رو میتونن تهیه کنن و خب یه سری قابلیت‌های خوبی داره. اولا اینکه با جک 3.5 میلیمتری متصل میشه، شما هی نگران خاموش شدن هدست و تمام شدن شارژش توی وسط بازی نیستین و خب یه کانکشن خیلی پایدارتری رو دارین و خب درایورهای 50 میلیمتری داره که صدای تقریبا خوبی رو ارائه میده بچه‌ها، تو مقایسه با بازم میگم هدست گولد دارم اینو بهتون میگم. و اینکه خب خیلی سبکه، کلا 250 گرمه. کسایی که عینک میزنن نمیتونن هدستای خیلی سنگین یا هدستایی که این کوشیاشون این ابر دور گوششون خیلی سنگینن نمیتونن تحمل بکنن، ولی خب این ابر دور گوشش هم خیلی نرمه، خیلی سبکه و اینکه قابلیت بلند کوتاه شدن رو داره مثل هدستای پلی استیشن و اینکه کیفیت صدای خوبی داره بچه‌ها. همین که شما میتونید توی بازی‌های شوتر میتونید صداپای خوبی بگیرید و اینکه توی بازی‌های حالا اول شخص و داستانی هم راضیتون نگه می‌داره بچه‌ها. به نسبت قیمتی که داره باز دارم بهتون میگم هدست خیلی خوبی هست. و اینکه یه قابلیت دیگه‌ای که داره اینه که میکروفونی که داره بچه، اولا که خیلی انعطاف پذیره، یعنی شما میتونین با توجه به نیازتون اونو به دهنتون دور یا نزدیک بکنین و اون تکنولوژی کاردیوید رو برای حذف نویزهای اطرافتون داره، مثل همون حالت نویز کنسلیشن، ولی نه اونقدر حرفه‌ای، ولی خب صدایی که از روبرو بهش داده میشه رو با گین بالاتری پردازش میکنه و صدایی که از اطراف و از پشت میان رو خیلی ضعیفتر به قول معروف ضبط میکنه و به گوش دوستاتون میرسونه. خب اینم یه قابلیت خوبی است تو بازی‌های آنلاینی که دارین انجام میدین. خب صدای اطرافتون رو میتونه تا یه حدی کم بکنه و اینکه قیمت خیلی مناسبی داره بچه. این یه هدست $50 همونطور که میدونین
و ما خب توی محدوده هدست های $50 هدستی نداریم که بشه بهش گفت کیفیت صدای خوبی ارائه میده و به نظرم خرید این هدست منطقی به نظر میاد توی این محدوده قیمتی با اون باجتی که دارید. و همین بچه، حالا میخوایم یه آنباکسی کنیم ببینیم تو دل بسته‌بندیش چه چیزایی قرار داره و بعدش یه تست صدا ازش بگیریم. خب من میخوام، چون کنسول پلیر بودم، هم با پلی استیشن 5 هم یه بارم با پی سی میخوام تست صدا ازش بگیرم، هم تست صدای میکروفون هم درایورها، ببینیم چه کیفیت صدایی ارائه میده و آیا ارزش خرید داره یا نه. پس اگه میخوایم بیشتر راجبش بدونید، این ویدیو هنوز تمام نشده، با من همراه باشید. خب بچه بریم آنباکسش کنیم ببینیم تو دلش چی قرار داره و اینکه چه لوازمی داخلش هست. از خود جعبه شروع میکنیم که حالا با یه سری توضیحات راجع به خود هدسته، حالا اینکه تکنولوژی کاردیوید داره و اینکه خیلی سبکه و درایورهای 40 میلیمتری داره. حالا میخوایم ببینیم توی جعبه‌اش چه چیزایی هست. خب بچه از روی خود هدست که شروع کنیم، یه دونه منوال داره مثل همیشه، روش هم نوشته کراکن X for consoles. همونطور که گفتم برای کنسول ها هست این هدست. یه حالت استیکر مانندی روش هست مثل حالا سایر محصولات ریزر. و اینکه این برگر رو داریم بچه ها، اگه دقت کنین روش نوشته unlock your headset full potential now. این چیکار میکنه بچه ها؟ این میاد میگه که یه حالت اسکرچ اینجا داره، اینو میتونید شما خراش بدین و اینکه یه کد این زیر داره. شما وقتی این کد رو پشتش هم حالا یه حالت تبریکی داره این برگه، نوشته برای اینکه بتونید صدای 7.1 کاناله داشته باشین به این سایت مراجعه کنید، نرم افزار رو دانلود کنید و این کد رو وارد کنید. خب وقتی این اتفاق میفته بچه، شما یه نرم افزار دارید که میتونید صدای 7.1 کاناله داشته باشید توی این هدست که واقعا یه قابلیت خیلی خوب هست بچه برای یه هدست $50 که شما بتونید صدای 7.1 کاناله دیجیتال داشته باشید. خب بچه با هم آنباکسش کردیم این هدست گیمینگ رو و اینکه خب با توجه به مبلغی که داریم پرداخت می‌کنیم بچه، این هدست میشه گفت کیفیت مناسبی داره. درسته کیفیت خوبی نیست، یعنی یه پلاستیک خیلی خشکه، شاید خیلی تحت فشار قرارش بدین بشکنه. البته خب انعطاف خوبی داره بچه، انعطاف خوبی داره، ولی همه اینا رو باید در نظر بگیرید که بچه این فقط یه هدست $50، یعنی یه محدوده بین 1,700,000 تا 2 میلیونی داره که خب تو این محدوده به نظرم کیفیت ساخت بدی نداره. پشت هدست رو که شما نگاه بکنید 2 تا دکمه داره، یه دونه برای میوت کردن هست که خب وقتی بیرون میاد یه دورش یه رنگ قرمزی داره، یه دونه هم برای کنترل ولوم هست، یعنی خیلی امکانات خاصی باز در اختیارتون قرار نمیده. ولی چیزی که برام خیلی جالب بود بچه‌ها اینه که این هدست بسیار سبکه، یعنی شما وقتی اینو میذارین روی گوشتون هیچ حسی ندارید، یعنی واقعا فکر نمی‌کنید چیزی رو سرتونه. خیلی وزن سبکی داره، خیلی وزن سبکی داره. ابروی روی خود هدست هم بچه خیلی نرمه. خب میگم کسایی که عینک هم حتی میزنن این ابرا اصلا اذیتشون نمیکنه تو طولانی مدت. و اینکه خب همین یه لوگوی ریزر هم که اگه دقت بکنید روش خورده و خود ابر داخل هدبند هم بچه نرمه و اذیتی نمیکنه، یعنی
تو طولانی مدت میتونید ازش استفاده بکنید. برای گوشی هاش هم یه حالت باز و بسته شدن داره، اگه اشتباه نکنم 35 درجه تیلت میشه و همین از کنار اینجوری میکروفون شما میتونید هر جور که خواستید ستش بکنید و بلندی و کوتاهیش رو هر جور که خواستید میتونید ست بکنید و همین بچه‌ها چیز خاصی خیلی نداره. میخوایم بریم الان باش یه تست صدا بگیریم و اینکه میخوام بهتون بگم آیا این هدست ارزش خریدن داره مخصوصا برای شما که کنسول پلیر هستید یا نه. پس اگه میخواین راجبش بدونید بریم که با هم داشته باشیم. خب بچه ها توی تستم توی کنسول پلی استیشن 5 خب از طریق همین جک 3.5 میلیمتری وصلش کردم. به نظرم خیلی خوبه، اصلا توی این پایه قیمت قشنگ منو تو بازی فرو میبره. خیلی هم صدای بیس خوبی داره، هم صدای ریزو خوب میگیره و اینکه خب اصلا توقع نداشتم، دروغ چرا، خیلی خوشم اومد. یه لایک به ریزر تا اینجای کار. بریم که یه تستم رو پی سی ازش بگیریم. خب بچه‌ها این کیفیت میکروفون هدست ریزر کراکن ایکس کنسولا هست. من وصلش کردم به کامپیوتر خودم، به پی سی خودم، دارم بازی رینبو سیکس سیج رو اجرا میکنم. میخوام ببینم تو بازی فرست پرسن یا همون اول شخص صدا پارو چطور بهمون میده و اینکه تو کامپیوتر میخوام ببینم چقدر میتونه خوب عمل کنه. اگه میخوایم بیشتر بدونین راجبش پس با من همراه باشین. در طول ویدیو هم صدا از طریق میکروفون این هدست داره ضبط میشه. بچه صداش نمیشه گفت خیلی پرفکته. خب من هدست همونطور که میدونید هدست روگ استریکس فیوژن 700 استفاده میکنم. اگه تو مقام مقایسه باش بزنم خب نه قیمتی خیلی جور در میان با هم، نه کیفیتی، ولی بازم دارم میگم به نسبت قیمتی که داریم میدیم کیفیت صدای خوبی داره. یعنی میشه هم صدای پا هم صدای تیر رو گرفت. الان که دارم دقت میکنم صدای تیر بچه میشه گرفت. اینجا باید باشه، درست میگم بچه. میشه هم صدای پا، صدای گانشات، اینا رو همه رو میشه گرفت. ببینید این پشت باشه. خب بس خوبه بچه، واقعا خوبه. کیفیت صداش برای کامپیوتر هم خوبه. خب اون در داخل سمت چپ رو شکوندن. آره خب بچه پس تو این تستم موفق بیرون اومد. بریم تو ادامه ویدیو. خب بچه همونطور که دیدیم با هم آنباکسش کردیم و اینکه هم توی کنسول و هم توی پی سی براتون تست گرفتم ازش. خب تقریبا بچه جدا جدا باتون توضیح میدم. روی کنسول پلی استیشن خب من با پلی استیشن 5 داشتم تستش میکردم. کیفیت صدای خوبی داشت. تو اون بازی که من رفتم شاید بازی آنلاینی نبود که نیاز باشه حتما شما صدا پا بگیرید، ولی کلا کیفیت صدای خوبی داشت. صدای محیط خیلی خوب پخش میکرد. همونطور که میدیدین
من وقتی توی محیط بازی بودم صدای حالا شخصیت‌های بازی با چرخیدنشون عوض میشه، یعنی کاملا صدای استریو خوبی داره میده، خیلی صدای با کیفیت و هم بیس خیلی خوبی داره و هم صدای ریز خیلی خوبی داره، صدای لورنج خیلی خوبی داره. خواستم حالا روی کامپیوترم تستش بکنم با بازی رینبو سیکس سیج. خب من خودم سیج پلی میدم چند ساله، هم توی کنسول هم توی پی سی. بچه ها نمیشه گفت توی پی سی مثل کنسول خوب عمل میکنه. البته خب من همونطور که بهتون گفتم هدستی که دارم استفاده میکنم پشت سرم هست، هدست رایستریکس فیوژن 700. خب یه هدست پرمیومیه که حالا من به قول معروف آنباکسینگش و نقد و بررسیشو گذاشتم توی کانالم، میتونید برید ببینید. خب با اون قابل مقایسه نیست، نه از نظر قیمت نه از نظر کیفیتی که میده، ولی به نسبت قیمتی که شما دارید پرداخت میکنید $50 یا همون 1,700 تا 2 میلیون تومانی که الان امروز قیمتش هست توی بازار ما، کیفیت خوبی بهتون میده. یعنی من میتونستم صدا پا رو بگیرم توی بازی، صدای گانشات رو میتونستم بگیرم و اینکه موزیک هم که بچه باش پلی دادم کیفیت صدای خوبی هم توی موزیک داره. بچه نمیشه ازش توقع خیلی زیادی داشت، ولی کسایی که تو این محدوده قیمتی میخوان هدست تهیه کنن قطعا بهترین هدستیه که میتونن تهیه کنن، هم از نظر وزن، هم از نظر حالا زیبایی، هم از نظر اینکه کیفیت صدای خوبی بده. واقعا به نظرم تو این رنج خیلی هدست خوبیه، یعنی منو که راضی نگه داشت. و اینکه خب اگه شما هم از این هدست استفاده کردید، تجربه‌ای دارید و میخواین در اختیار بقیه بچه‌ها دوستاتون قرار بدید، حتما تو کامنت ها بنویسین. اگه سوالی راجبش دارین حتما بنویسین. اگه نمیدونین از کجا این هدست رو تهیه کنید، لینک فروشگاه وست رو میذارم حتما براتون تو دیسکریپشن. هم تا که گفتم خب اسپانسر این ویدیو هستم، میتونید حالا قیمت روزش رو و نحوه ارسالش رو شما توی دایرکت اینستاگرامشون ازشون سوال کنید. و همین بچه‌ها، مثل همیشه یه آنباکس دیگه هم تموم شد. بچه‌ها تقریبا نزدیک 100 تا سابسکرایبریم امروز که اینجاییم، یه 2 نفر دیگه کم داریم. از تک تکتون ممنونم، واقعا خیلی بهم انرژی میدین. هر روز که پا میشم یوتیوبمو چک میکنم، واقعا خیلی خوشحال میشم. کامنت هایی که برام میذارین، لایک و سابسکرایب یادتون نره بچه‌ها. هر یه دونه کامنتی که میذارید به من کلی انرژی میده، هر یه دونه لایکی که میزنید واقعا منو پوش میکنه رو به جلو. و مرسی که حمایت میکنید. یه رفیق خوبمون اسمش فرنام بود، هفته گذشته برامون یه کامنت گذاشت، خیلی کامنتش بهم انرژی داد. دمتون گرم، واقعا دمتون گرم. اگه خوشتون اومد خوشحال میشم که منو مثل همیشه حمایت کنید و همین. خیلی مخلصین، دوستتون دارم بچه‌ها. شب و روزتون بخیر، خداحافظ.